سال 2020 یک ویدیو در فضای مجازی وایرال شد. این ویدیو به ظاهر ساده بود اما واقعا ترسناک بود. از همه بیشتر افرادی دارای کلاستروفوبیا یا همون ترس از فضاهای تنگ خیلی ترسیده بودن و وحشت کردن بعد از دیدنش. محتوای ویدیو خیلی آزاردهنده است و انگار یک سکانسیه که از دل یه فیلم ترسناک اومده بیرون. کاش همینطور بود. متاسفانه این ویدیو واقعیه و یک مدرک بسیار محکمه در رابطه با یکی از جنایت‌هایی که اون سال اتفاق افتاد. من ریتا هستم و در این چنل وارد دنیای جنایی میشیم، جایی که حقیقت عجیبتر از خیاله و مرز بین خوب و بد محو میشه. یادتون نره قبل از شروع ویدیو کانال رو سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش رو هم بزنید تا داستانهای بعدی رو از دست ندید. بریم سراغ پرونده امروز. پرونده امروز در روز یکشنبه 24 فوریه سال 2020 همونطوری که در اینترو گفتم اتفاق میفته در ایالت فلوریدا، شهری به نام وینتر پارک. میخوایم با یک زوج سابقی آشنا شیم به نام برایان و سارا. گفتیم که پرونده در واقع روز جنایت در روز یکشنبه 24 فوریه اتفاق میفته، ولی بیایید یک روز بزنیم جلو و برسیم به روز دوشنبه. اولین روز هفته است، دوشنبه، و برای برایان اصلا قرار نیست این روز خوب پیش بره. پنجمین باریه که داره به همسر سابقش سارا بون زنگ میزنه و سارا جوابش رو نمیده. اون روز نوبت سارا بود که پسر 9 سالشون رو از مدرسه برداره. هر دوشنبه و سه‌شنبه و ویکندها به صورت یک بار در میون وظیفه سارا بود که این کار رو بکنه. این مسئولیت فقط برای چند روز از هفته به سارا سپرده شده بود، اما حتی همین چند روز رو هم به عنوان یک مادر خوب انجام نمیداد و بسیار ابسنت بود. حضورش اصلا در زندگی بچهش احساس نمیشد. برایان دیگه از این حجم از بی‌مسئولیتی سارا خسته شده بود. از ساعت 10:30 صبح شروع کرده بود به تماس گرفتن تا بهش یادآوری کنه امروز نوبت توئه بری بچه‌مون رو از مدرسه بیاری. اما خب همونطوری که گفتیم سارا پاسخ نمیداد. برایان با نگرانی صدای بوق خوردن تلفن رو میشنید ولی هیچ کس جواب نمیداد. میخواست مطمئن شه که بابا اگر تو نمیری مدرسه بچه رو بیاری خودم حاضرشم و برم دنبال پسرمون. برایان خیلی بیشتر از سارا کیر میکرد به بچهشون. نمیخواست پسرش منتظر بمونه و یا مثلا آخرین بچه‌ای باشه که از مدرسه برداشته میشه. حس خوبی نداره دیگه. معلماش نگرانش بشن، هی از پسرش بپرسن که مادر و پدرت کجان، چرا نیومدن دنبالت. خب تمام این سوالها، تمام این اتفاقها روی روان بچه میتونه تأثیر منفی بذاره و برایان نمیخواست بچهش رو توی همچین شرایطی قرار بده. ساعت 1 بعد از ظهر شده، بار 6میه که برایان داره با سارا تماس میگیره و بالاخره سارا تلفنش رو جواب میده. به محض اینکه گوشو برمیداره برایان میاد که خشم و عصبانیت تماسهای اعصابش رو سرش خالی کنه. از صبح داشته زنگ میزده، خیلی عصبانی بوده، فقط منتظر بوده که سارا گوشیو برداره تا شروع کنه سرش داد زدن که کجایی، چرا جواب نمیدی و حالا یه بحثی بینشون اتفاق بیفته. اما اصلا فرصت این کار رو پیدا نمیکنه، چون به محض اینکه سارا تلفن رو برمیداره بسیار وحشت زده پشت تلفن به برایان میگه که خواهش میکنم خودتو هر چه سریعتر برسون پیش من، بیا اینجا، بیا خونه من. برایان این هول بودن سارا رو اصلا جدی نمیگیره، به خاطر اینکه شخصیت سارا کلاً یک کاراکتری بود که خیلی دراماتیک بود. خیلی از کاه کوه می ساخت، همه چیز رو بزرگ می کرد، بزرگ نمایی انجام میداد تو رفتارش، تو صحبتاش. و خب یک چیزی هم توی زندگیش بود، مشکلاتی بود که با دوست پسرش داشت. هر چقدر همین مشکلات اگر کوچیک بود خیلی بزرگ میکرد، اگر بزرگ بود بزرگتر نشون میداد و این برای برایان چیز جدیدی نبود، تازگی نداشت. پیش خودش فکر میکنه باز دوباره چی شده؟ با دوست پسرش دعوا شده، داره مثلا پای تلفن اینطوری به من میگه. اصلا حرف و رفتار سارا رو جدی نگرفت، ولی خب به هر حال خیلی اسلو موشن شروع کرد به حاضر شدن و لباس پوشیدن، بره ببینه حالا سارا چی کار داره. خیلی با اکراه،
خیلی هم طول نکشید تا برایان خودشو برسونه پیش سارا، چون که سارا فقط چند تا خیابون اونورتر زندگی میکرد. برایان میرسه و توی خونه سارا با صحنه‌ای مواجه میشه که هیچ وقت از خاطرش نمیره. وقتی میاد از در وارد شه، 2 پا میبینه جلوی در ورودی و متوجه میشه که بدن یک مردیه که افتاده روی زمین. از کنار در ورودی فقط پاها دیده میشد و کل بدن معلوم نبود. برایان اصلا دلش نمیخواست خودش رو قاطی کنه، پس به هیچ عنوان وارد لیوینگ روم نشد. میدونست که یه چیز این وسط درست نیست. به سارا گفت نمیدونم اینجا چه اتفاقی افتاده، نمیدونم چی شده، ولی همین الان باید با پلیس تماس بگیری. و بعد به سرعت از آپارتمان رفت بیرون. برای اینکه خیالش راحت شه پلیس میاد، برای اینکه اطمینان نداشت شاید سارا خودش با پلیس تماس نگیره، میره توی ماشینش میشینه و خودش هم به پلیس زنگ میزنه. سارا توی یک آپارتمان زندگی میکرد، اما نه از اون دست آپارتمان‌های بزرگ که با آسانسور باید بین طبقات رفت و آمد کرد. آپارتمانش کوچیک بود، مثل خیلی از خونه‌های دیگه توی اون محله. کلاً محله مدلش ساخت خونه‌ها اون مدلی بود. اگه کسی توی طبقه اول آپارتمان زندگی میکرد، در ورودی خونش همونجا بود و اگر کسی طبقه مثلا دوم بود، فقط با چند تا پله به در ورودی میرسید. بعد از چند دقیقه پلیس خودش رو میرسونه به خونه سارا. با برایان و سارا شروع میکنن صحبت کردن. الان 2 ساعت دیگه پسر برایان از مدرسه تعطیل میشه. همون اتفاقی که نمیخواست بیفته میفته. قرار پسرش خیلی منتظر بمونه. شاید اصلا برایان نتونه بره دنبال پسرش. شاید مجبور شن مثلا براش تاکسی بگیرن. چرا؟ به خاطر اینکه برایان هم باید وایسه و با پلیس صحبت کنه. سوای اینکه برایان هم خودش کسی بوده که با پلیس تماس گرفته، خودش توی اون لوکیشن رفته، برایان آدمی بود که 20 سال با سارا زندگی کرده بود و شناخت کافی از سارا داشت. بریم رابطه این 2 نفر رو یه مروری بکنیم. برایان وقتی 23 سالش بود عاشق سارا شد و خب این برمیگرده به خیلی سال پیش، چون موقع این کیس، خط زمانی که ما در کیس هستیم، سارا و برایان هر دوشون توی دهه 40 زندگیشون هستن. اون زمان که برایان با سارا آشنا شد، میدونست که سارا با زنهای دیگه خیلی فرق داره. سارا یه زن ماجراجو، پر انرژی و بروکراست بود و وقتی برایان کنارش بود زندگیش پر هیجان تر می شد، زندگیش جذاب تر می شد، معنا پیدا می کرد. همین جذابیت توی رابطه در انتها به ازدواج بین این 2 نفر ختم شد. بعد از این ازدواج این کاپل فقط و فقط صاحب 1 فرزند شدن، 1 پسر، همین پسری که ما در پرونده ازش صحبت کردیم. به خاطر پرایوسی این پسر من اسمشو ندارم بهتون بگم، برای همین میگم اون 1 پسر. و بعد از به دنیا اومدن این پسرشون هیچ چیز دیگه مثل سابق نشد. همه چیز تو زندگیشون تغییر کرد. چرا حالا این تغییرات به وجود اومد؟ سارا شبا رو بیرون از خونه میگذروند که خب حالا میگیم اوکی باشه. البته اگر شما خب بچه کوچیک داشته باشی، تو سنی باشه که نوزاد باشه یا حالا خیلی خردسال باشه، طبیعتا هم به مادرش نیاز داره هم به پدرش، ولی خب حالا میگیم باشه اوکی. زوجها شرایط بینشون متفاوته و قرار نیست حالا همه یک دستورالعمل رو فالو کنن. اما بعد از اینکه پسرشون رو به دنیا آورده بود سارا، از قبل خیلی بیشتر درینک مصرف میکرد. قبلا هم مشروب میخورد اما حالا خیلی بیشتر شده بود. شاید میخواست از این واقعیت فرار کنه که مادر شده و مسئولیت‌های زیادی در قبال فرزندش داره. هر وقت درانک میشد رفتارش واقعاً بد و خشن میشد. سارا وایولنت بود اما نه در حد زیاد. ولی موقع مستی این خشونت سارا تغییر میکرد، عوض میشد. سر برایان داد میزد، هلش میداد و برایان از یه جایی به بعد متوجه شد که علاوه بر خودش باید از پسرشون هم محافظت کنه. سارا داره خطرناک میشه. اون رد فلگ هایی که ما صحبت میکنیم در پرونده های جنایی و نمیدونم چرا واقعا 99% آدم ها متوجهش نمیشن. خوشبختانه برایان اینجا متوجه این رد فلگ ها شد. وسایلش رو جمع کرد، بچه رو برداشت و رفت خونه مادر و پدرش.
برایان و سارا برای مدتی از هم جدا شدن، ولی با اصرار و قولهایی که سارا برای تغییر رفتارش داد یه چانس دیگه به ازدواجشون دادن. قرار شد که به مشاور بین کاپل ها مراجعه کنن و برای مدت خیلی کمی، یعنی فقط در حد 3 هفته، اوضاع خوب پیش رفت بینشون، تا اینکه برایان فهمید سارا یک ذره هم برای بهتر شدن ریلیشنشیپشون تلاش نمیکنه. مثال میزنم براتون. برایان از ساعت 9 صبح تا ساعت 5 بعد از ظهر سر کار بود و پسرشون هم که خب میرفت مدرسه تا ظهر بعد از ظهر مدرسه بود. سارا این وسط چی کار میکرد؟ سارا هم همون ظهر بعد از ظهر از خونه میزد بیرون و تا ساعت 2، 3، 4 صبح نمیومد خونه. یعنی سوای این که حالا هیچ مسئولیتی توی زندگی کلن قبول نمی کرد، اصلا کلن حضور نداشت توی این زندگی. اینطوری هم نبودش که یواشکی و بی سر و صدا از خونه بزنه بیرون یا یواشکی برگرده و متاسف باشه یا مثلا کار یواشکی بخواد انجام بده، نه، یا حتی همچین بهانه هایی بیاره که ای وای ببخشید ساعت 3 نصف شب من الان اومدم خونه، تو بچه‌مون رو همجوری ول کردم رفتم، مثلا زمان از دستم در رفته بود، یا بابت این موضوع متاسف باشه. خب 1 بار 2 بار 10 بار وقتی این رفتار اتفاق بیفته آدم میگه اوکی، طرف داره توی یک بره زمانی هستش که به هر حال حالش بده و مثلا نیاز داره از خونه دور باشه. اما وقتی این نامبر بیش از حد بشه دیگه آدم نمیتونه بگه طرف فقط رفته نیاز داره یه مقدار از محیط خونه دور باشه و اوکی میشه. این دیگه تبدیل شده به یک الگوی رفتاری. حالا تا اینجا هم برایان این موضوع رو تحمل میکرد، میگفت که خیلی خوب باشه، سارا اینطوریه، من کار میکنم، من حواسم به بچه‌مون هست، من کارهای داخل خونه رو انجام میدم و سارا فقط از نصف شب تا ظهر میخوابه، از ظهر بلند میشه میزنه بیرون میره دیسکوها و بارها و پابای مختلف و نصف شب برمیگرده. باشه، من اینو قبول میکنم. از کجا موضوع بدتر میشه، اوضاع بیخ پیدا میکنه؟ از اونجایی که سارا شروع میکنه غریبه های مختلف رو توی خونشون آوردن. مثلا همون شب توی یه نایت کلابی، توی یک باری با یکی آشنا شده بود و دعوتش میکرد بیا خونمون، و این در حالیه که سارا یک پسر بچه توی خونش داره، یک کودک کم سن و سال توی خونه داره و تو همجوری دسته غریبه رو میگیری میاری تو خونه. کاملا ممکنه امنیت بچه، امنیت خودت، امنیت پارتنرت، زندگیتون به خطر بیفته. غریبه هایی که سارا به خونه می آورد خیلی سر و صدا می کردن. خب طبیعتاً اونا هم همه مست بودن دیگه و برایان و پسرشون رو از خواب بیدار می کردن. برایان علنا سینگل پرنت شده بود و تمام مسئولیت های فرزندشون رو خودش به تنهایی به دوش می کشید و داشت تمام این چیزا رو تحمل می کرد فقط به خاطر بچهشون. اما یه شب یه اتفاقی افتاد که برایان رو مصمم کرد من دیگه باید از سارا طلاق بگیرم. اون داستان چی بود؟ نصف شب بود، یه مرد غریبه وارد خونهشون شده بود در حالی که در واقع سارا راش داده بود و یهو شروع میکنه نصف شبی فریاد زدن که سارا سارا، و بچهشون خیلی میترسه، از خواب میپره، شروع میکنه گریه کردن، وحشت زده بود و اونجا دیگه برایان میفهمه اینجا نقطه پایانی این ازدواجه، تموم شده دیگه، ما هیچ راه بازگشتی نداریم. اون غریبه رو از خونه میندازه بیرون، با سارا شدیداً بحثشون میشه و پسرشون رو بر میداره، فرداش میره تا کلاً با پسرش تنها زندگی کنه. یه مدت پیش پدر مادرش زندگی میکرد تا اینکه بتونه یک خونه‌ای برای خودش پیدا کنه. خونه هم پیدا میکنه. باز کاری که اینجا برایان میکنه، تصمیم میگیره که محل زندگیش خیلی از سارا دور نباشه. اگر که یادتون باشه اول پرونده هم گفتم برایان خیلی طول نکشید تا برسه خونه سارا، چند تا خیابون اونورتر بود. میخواست بچه‌شون نزدیک باشه به مادرش تا بتونه راحت سارا رو ببینه و تغییر زیادی توی زندگیش احساس نکنه. اما با وجود این فاصله نزدیک، سارا اصلا برای پسرش وقت نمیذاشت و اگر برایان ازش دلیل این کارو میپرسید همیشه بهانه ها و دلایل غیر منطقی می آورد. مثلا میگفت من دیشب خیلی مشروب خوردم، خستم، باید بخوابم، امروز روز خوبی نداشتم، خودت برو بچه رو بیار، خودت برو بچه رو ببر، من نمیتونم این کارو کنم، من نمیتونم اون کارو کنم. این رو هم در نظر داشته باشید که سارا کاملا بیکاره و هر روز داره سر خودش رو فقط با مشروب خوردن گرم میکنه و یا رفتن به بارهای مختلف.
دقیقاً بین اون بازه‌ای که برایان ترکش کرده و بعد با اصرار خودش دوباره به هم برگشتن، سارا هم توی یه بار با یه مردی همسن خودش آشنا شده بود به اسم جورج تورس. رابطهشون کمرنگ بود اوایل، چون خب همچنان سارا داشت با برایان زندگی میکرد، اما بعد از اینکه برایان برای بار دوم تصمیم میگیره که کلا زندگیشو از سارا جدا کنه و دیگه رسما از هم طلاق بگیرن، ارتباط سارا با جورج هم پررنگ‌تر شد، در حدی که این آقا بعد از مدتی به خونه سارا موو میکنه و همخونه هم میشن. مردم فکر میکردن جورج داره از خونه دار بودن سارا سوء استفاده میکنه و هیچ سهمی توی مثلا اجاره خونه دادن نداشته، که خب بر اساس تحقیقاتی که من کردم غلط بوده. جورج خیلی وقتها هزینه خیلی از مسائل رو مثلا به عهده میگرفته. حالا شاید رسما چیزی به اسم اجاره خونه پرداخت نمی کرده، اما خیلی از هزینه های زندگی رو قبول می کرده، چون که می گفته خب مثلا خونه از توه، منم فلان هزینه ها رو توی زندگی قبول می کنم. اطلاعات زیادی در مورد زندگی جورج قبل از آشناییش با سارا نداریم. من و تیمم خیلی تحقیق کردیم اما چیز زیادی نتونستیم پیدا کنیم. تمام آن چیزی که پیدا کردیم اینا هستن. جورج از یه خانواده اسپانیایی آمریکایی خیلی سنتی بوده، قبلا ازدواج کرده بوده، اسم همسرش مشخص نیست، 3 دختر داشته، اسم بچه‌هاش رو هم ما نمیدونیم. یکی از دختراش مثل این که صحبت کرده با یک منبعی، گفته که جورج پدر خوبی بود، خیلی بهمون عشق نشون میداد، اما تحقیقات بعدی در این پرونده نشون میده که اونقدر هم جورج آدم پرفکت و بی‌نقصی نبود. مثلا تا اینجا خب شخصیت برایان خیلی شخصیت اوکی و خوبیه، تا اینجا که داریم جلو میریم. جورج خیلی مثل برایان نبود. جورج آدم به شدت عصبانی بود و انگر ایشوز داشت. با مشکلات زیادی دست و پنجه نرم می‌کرد. مثلا یک بار با برادرش یک دعوای فیزیکی خیلی شدیدی میکنن. ببینید انقدر این دعوا شدید بود که مجبور میشه برادرش یک جراحی بازسازی صورت انجام بده. اما خب شکایتی هم بینشون اتفاق نمیفته. خیلی انقدر یک دعوا باید شدتش زیاد باشه که طرف بره جراحی زیبایی انجام بده. حالا ما رسیدیم به خط زمانی که جورج و سارا دارن با هم دیت میکنن، در واقع دارن با هم دیگه کلا زندگی میکنن و مشکلات جورج بعد از دیت و آشنا شدن با سارا برطرف نشد. چرا؟ چون هر دوتاشون توی شرایط روانی خیلی بدی بودن و شخصیت خیلی خشنی داشتن. گزارش‌های خیلی زیادی از خشونت خانگی از این زوج در دست پلیس بود. بارها پلیس اومده بود خونه‌شون. حتی سال 2018 به خاطر همین گزارش خشونت خانگی دستگیر شدن. حالا داستان چی بود؟ بیایید تا براتون تعریف کنم. یه شب یکی از همسایه‌هاشون ساعت 2 شب با پلیس تماس میگیره، میگه که از این خونه صدای شدید دعوا داره میاد، صدای شدید جر و بحث داره میاد، صدای کوبیده شدن یه سری چیزا داره میاد و من خیلی نگرانم، لطفاً نیرو بفرستید و چک کنید. پلیس میاد، در میزنه. سارا کسی بود که در رو باز میکنه و پلیس میبینه دور چشم سارا یک کبودی به چه بزرگی. من نمیتونم عکسشو براتون بذارم به خاطر قوانین یوتیوب، اما بخوام براتون تعریف کنم واقعا میگن طرف زیر چشش مثلا بادمجون کاشته شده، واقعا انگار یه بادمجون زیر چشش بود، یه کبودی خیلی زیاد، خیلی سیاه. پلیس میگه چی شده؟ میاد داخل و شروع میکنه با سارا صحبت کردن. سارا میگه ما یه آرگومنتی داشتیم با دوست پسرم جورج، سر یک موضوعی با هم دعوامون شد. این دعوا شدت گرفت. اول ابتدا دعوای لفظی بود و بعد تبدیل شد به دعوای فیزیکی، یعنی در واقع اون به من آسیب رسوند، مشت زد تو صورتم، منو از پله ها پرت کرد پایین، که حالا ما نمیدونیم این صحبتش که از پله ها پرت شده پایین چقدر صحت داره، چون تعداد پله ها زیاد بود و کسی که از پله پرت شه پایین کبودی تو بدنش خیلی به وجود میاد یا احتمال مو برداشتن و شکسته شدن دست و پاش زیاده، اما همچین اتفاقهایی نیفتاده بود. ولی خب اون که میگفت مشت تو صورتم خورده درست بود، چون واقعا چشش کبود بود. حالا دلیل این میزان از عصبانیت جورج چی بوده؟ این بوده که
این 2 نفر توی بار بودن، داشتن مشروب میخوردن. یه آقای دیگه ای میاد پیش سارا و ازش میپرسه که سیگار داری بهم سیگار بدی؟ و این جورج رو عصبانی میکنه و وقتی میان خونه شروع میکنن سر این موضوع با هم دعوا کردن. خب اینا صحبت‌های سارا بود دیگه. حالا آفیسر باید بره با جورج هم صحبت کنه تا ساید اون رو هم از داستان بشنوه. جورج رو میکشن اونور باهاش صحبت کنن. اولین چیزی که به چشم آفیسر میاد یک جای کبودی روی گردن جورج بود. یه حالت جای خفگی به وضوح دیده میشد. جورج چی میگه؟ میگه که ما دعوامون شد. آره، سارا دستاشو دور گردن من شروع کرد فشار دادن، ناخوناشو توی پوستم فرو کرد و خب منم تلاش کردم با لگد زدن بهش متوقفش کنم. آفیسر ازش میپرسه خب چرا مشت زدی؟ میگه من واقعا یادم نمیاد مشتو کی زدم. میگه حتی یادم نیست اصلا به کجای سارا ضربه زدم، فقط میدونستم که باید یه کاری بکنم تا خودم رو نجات بدم چون سارا رسما داشت منو خفه میکرد. آفیسر نمیتونست تشخیص بده که کدومشون اول دعوا رو شروع کرده و هیچ کدومشون هم حاضر نمیشدن بر علیه همدیگه شهادت بدن. یعنی داستانو داشتن تعریف میکردن ولی خب از سمت خودشون هم داشتن تعریف میکردن، ولی اونجوری نبودن که بخوان پرونده بر علیه همدیگه باز کنن. برای همین هر دوتاشون رو دستگیر میکنن. سارا به خاطر اقدام به خفه کردن اتهام جنایت کیفری درجه 3 میگیره که کم شدت ترین نوع جرمه و جورج اتهام جرم درجه اول گرفت که جدی ترین نوع تخطی از قانونه، ولی خب شدتش از اتهامی که سارا گرفت کمتره. احتمالاً پلیس با توجه به مارک هایی که روی گردن جورج مونده بود اقدام به خفگی سارا رو کار خطرناکتر و جدی تری دونسته. اما این اتفاق باز هم تکرار میشه. این اتهاماتشون اینطوری نبودش که حالا برن زندان و دادگاه براشون تشکیل شه. یک جریمه ناچیزی داده بودن و اسمشون هم توی سیستم پلیس به عنوان حالا افراد مجرم ثبت شده بود و میان بیرون، ولی قرار نبود که دوباره سر و کارشون به پلیس نیفته. 1 سال بعد یعنی جولای سال 2019 جورج مجدد همون اتهامی که پارسال بهش نسبت دادن رو گرفت. سارا میره درخواست نان هاستل کانتکت اوردر میگیره. حالا این درخواست، این اوردر، در واقع این حکم چه تفاوتی با حکم کلن مثلا منع ارتباط داره؟ طبق این دستور، طبق این حکم، ارتباط جورج با سارا باید خیلی محدود شه و اجازه نداشت با سارا هیچ گونه برخورد فیزیکی و درگیری لفظی داشته باشه. نسبت به منع کلن رفت و آمد شدتش کمتره، چون توی این حکم طرف اجازه صحبت کردن رو داره با شخص شاکی، اجازه زندگی کردن رو باهاش داره، اما اگر هر گونه برخورد فیزیکی یا لفظی داشته باشه اون موقع اوضاع بر علیهش میشه. حالا باز توی بعضی از کیسا طرف اجازه داره همچنان با شخصی که ازش شکایت کرده یعنی شخص شاکی زندگی کنه، تو بعضی از کیسا اجازه نداره و توی این کیس هم میان میگن چون شما 2 نفر خیلی شدیداً با هم درگیر شدید، یه سره مثل سگ و گربه هی همو گاز گرفتید، نه نمیتونی یک جا تو خونه سارا زندگی کنی و باید محیط زندگیت رو تغییر بدی. سوای این که باید لوکیشنش رو عوض میکرد، جورج حق استفاده از الکل و هیچ گونه مواد مخدری رو هم نداشت. پس لوازمش رو جمع میکنه و میره خونه پدرش. ولی باید اینو بهتون بگم این اولین باری نبود که جورج داشت لوازمش رو جمع میکرد و میرفت خونه باباش. بارها پیش اومده بود وقتی که با هم شدیداً دعواشون میشد، سارا تمام لوازم جورج رو پرت میکرد توی راهرو از خونه کلن بیرون و میگفت از این خونه برو و خب جورج مجبور بود لوازمش رو برداره بره خونه پدرش. چند روز چند هفته خونه پدرش میموند. بعد که آب و از آسیاب میافتاد دوباره این 2 نفر دلشون برای هم تنگ میشد، شروع میکردن تکس کاری کردن و ماچو بوس و قربونت برم عزیزم و این حرفا. اون هورمون ها دوباره ترشح میشد، باز دوباره لوازمش رو جمع میکرد برمیگشت خونه سارا. در این حد بهتون بگم انقدر این اتفاق به صورت متوالی تکرار شد، انقدر بارها جورج هی میرفت خونه باباش میگفت این بار دیگه بار آخریه که من برگردم پیش سارا و باز دوباره دفعه بعد همین کارو میکرد که یه بار پدر جورج واقعا این وضعیت خسته شده بود، با سارا تماس میگیره،
حالا یا میره پیشش یا تماس میگیره، بهش میگه که ببین یا تصمیم تو بگیر، یا به طور دائم با جورج پسر من زندگی میکنی، یا اینکه هر کدومتون مستقل شید و زندگی جدا داشته باشید. مسخره بازی چرا شل کن سف کن در میارید؟ ولی خب این حرف پدر سارا هم خیلی به هیچ جای این زوج نبود. پدر جورج، نه پدر سارا، به هیچ جای این زوج نبود و اینا همچنان هی قهر و آشتیشون رو ادامه میدادن. اما پدر جورج تنها کسی نبود که از شدت تاکسیک بودن رابطه این دو نفر خسته شده بود. برایان هم روانش به هم ریخته بود. هر وقت که سارا با جورج دعواش میشد، تلفن رو برمی داشت، وقت و بی وقت، نصف شب بود، مثلا ظهر بود، برایان سر کاره، بعد از ظهر شب برایان داره زندگی خودش رو میگذرونه، اصلا کار نداشت، وقت و بی وقت زنگ میزد به برایان، گله میکرد من از جورج متنفرم، من دلم برای روزایی که من و تو با هم میگذروندیم تنگ شده، کاش بشه دوباره برگردیم به همون روزا، و عملاً شروع میکرد التماس کردن که تو رو خدا بیا دوباره برگردیم پیش هم. برایان هم قرار نبود قبول کنه دیگه. میدونست که این تصمیمی که من بچه‌مو برداشتم، از تو طلاق گرفتم و محیط زندگیمون الان جداه، عاقلانه ترین تصمیمیه که تو کل زندگیش گرفته بود. گفتیم جورج یه بار دیگه به خاطر خشونت خانگی دستگیر شد دیگه. خب یه اوردری داشت، توی این اوردر میگفتش که نباید برخورد فیزیکی با سارا داشته باشه و ذکر نشده که دقیقاً چی کار کرده، چه مدل دعوایی بینشون پیش اومده، ولی خب قطعاً هرچی بوده یک برخورد فیزیکی با سارا داشته که این حکمش رو زیر پاش گذاشته، دوباره به خاطر خشونت خانگی دستگیر شده و الان باید $15,000 جریمه نقدی پرداخت کنه. $15,000 که نداشت و خودش رو بیگناه اعلام میکنه. بعد از حالا چند بار دادگاه رفتن و اومدن، عفو مشروط میگیره. تا اینجایی که هستیم جورج چندین بار به خاطر خشونت خانگی دستگیر شده، پلیس اومده سراغش، یه وقتایش جدی بوده، یعنی اتهامات جدی تر بهش وارد شده، یه وقتایی سعی کردن حالا سر تهش رو هم بیارن، اما سپتامبر 2019 دستگیریش از همه دستگیریاش بدتر بود. حالا داستان از چه قرار بود اون روز؟ سارا با پلیس تماس میگیره، میگه که دوست پسرم جورج به صورتم مشت خیلی شدیدی زده و باعث خونریزی شده و خب حالا ادعاش هم درست بود، صورتش واقعا وضعیتش خیلی افتضاح بود، خیلی آسیب دیده بود. پلیس خودش رو میرسونه و در ادامه به پلیس میگه که جورج با فریاد بهم گفت که باید بیام طبقه پایین و من نمیخواستم برم، دوست نداشتم برم باش درگیر شم. جورج با سرعت اومد بالا، در اتاق محکم باز کرد، شروع کرد به من فوش دادن و با مشت به صورت هم ضربه زدن. من بالاخره موفق شدم از خونه بیام بیرون و با پلیس تماس بگیرم. خب پلیس میره که در این باره با جورج هم صحبت کنه. جورج چی میگه؟ میگه که دوست دخترم سارا خیلی وقتا منو کتک میزنه. موضوع اینه که من مثل سارا یک سر پلیس رو در جریان نمیذارم. دلیلی که جورج این کارو نمیکرد، خب میشه حد زد دیگه، اینه که از قضاوت و سرزنش و شیم شدن میترسید. جورج یه مرد بود، مردی که قربانی خشونت خانگی توسط دوست دخترشه و اینطور کلیشه ها توی جامعه دیده میشه که چون جورج مرده، به لحاظ فیزیکی مثلا میتونه قوی تر باشه، باید قادر به دفاع از خودش باشه. اصلا مرد که مورد خشونت خانگی قرار نمیگیره، مرد که نباید صداش در بیاد، چرت و پرتایی که مرد که گریه نمیکنه. در 99% کیس ها زنها قربانی هستن و مردها ابیوزر. این رو در نظر داشته باشید. دقت هم کنید، ما 99% پرونده هامون یا قاتلا مردن یا متجاوزا، پدوفایلا، ابیوزرها، اینا همه مردن. اما خب استثناء هم وجود داره دیگه. کلن این زوج هر دوتاشون همو آزار میدادن، هر دوتاشون ابیوزر بودن، هر دوتاشون خشونت، حالا خشونت کلامی، خشونت فیزیکی به هم نشون میدادن. این بار هم سارا شکایت میکنه از جورج به خاطر اون اتفاق. باز توی این بار هم مشخص نیست که کدومشون اول بحث رو شروع کرد، اما بعد از مدتی اونجایی که جورج دیگه خیلی داشت هی به خشونت خانگی متهم میشد و مدرک هم بر علیهش زیاد وجود داشت و این بار شاید
واقعا جدی مینداختنش زندان، سارا اتهاماتش رو پس میگیره. اما از سمت دولت برای جورج شرط و شروط میذارن. میگن ببین نمیشه همینجوری واسه خودت با این عصبانیت و خشم مهار نشده راست تو خیابونا را بری لا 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 انگار نه انگار اتفاقی افتاده. باید یه سری کلاس‌های مربوط به برطرف کردن کنترل خشم یا جلوگیری از خشونت خانگی اینا رو شرکت کنی. باید تلاش کنی که این موضوع رو تو خودت حل کنی. و خب جورج هم چاره‌ای نداشت جز اطاعت کردن از این دستوری که از سمت دولت بهش داده شده بود. برای مدتی سارا داشت میدید که جورج واقعا تغییر کرده. تمام کلاس‌ها رو شرکت میکرد. توی اون کلاس‌ها یه سری ویدیو بهشون نشون میدادن در رابطه با خشونت خانگی، در رابطه با اینکه خشونت خانگی درسته که یک شخص رو شاید نکشه که خیلی وقتها هم میکشه، اما از بازمانده های خشونت خانگی اشخاصی میسازه که اصلا بیفور افترن. واقعا توی این ویدیوها نشون میداد که چه بلایی سر این آدم ها میاد، چقدر زندگیشون تحت تاثیر قرار میگیره وقتی که مدتی تحت خشونت یک نفر بودن. و جورج اینطوری بود که هر بار از این کلاس ها میومد خونه واقعا احساساتی میشد، کلی گریه میکرد، کلی از سارا عذرخواهی میکرد و مدام بهش میگفت مثلا من امروز فلان ویدیو رو دیدم راجع به یک آدمی بود که داشت فلان زندگیشو میگفت. خیلی عذاب وجدان گرفته بود و خیلی متاسف بود. حتی یه دفتری داشت که اینو میبرد برای خودش نوت برداری کنه از مطالب کلاس. خیلی وقتا چیزایی که ممکنه بعد از کلاس فرار باشه یادش بره رو بنویسه که اومد خونه باز به خاطر داشته باشه. نمیشه گفت مشکل کنترل خشم جورج با همین چند تا کلاس رفتن یهو عجی مجی و با پیدی بودا بی پیدی بودا بود سیندرلا چوب جادویی داشت از بین رفت. نه، اما موضوع اینه که داشت تلاشش رو میکرد که این انگر ایشوز رو بذاره کنار که بتونه یک مقدار خشمها و رفتارش رو کنترل کنه. اما برخلاف جورج، سارا هیچ گونه تلاش نمی کرد برای از بین بردن این خشم مهار نشدش، برای کنترل کردن رفتارش، برای به دست گرفتن شرایط زندگیش. مجدد برگردیم به همون روز دوشنبه، روزی که ما کیس رو ازش شروع کردیم. ساعتیه که بعد از ظهر شده. سارا به پیشنهاد برایان یا به زور برایان با 911 تماس گرفته و به آپریتور میگه که دوست پسرم مرده. آپریتور گفت الان به فایر دیپارتمنت وصلت میکنم و یهو اینجا سارا توی تماس میگه نه لطفاً نرو. اولش به نظر میاد که سارا پنیک کرده و از آپریتور میخواد که مثلا به جای دیگه وصلش نکنه چون قراره پشت خط کلی منتظر بمونه، ولی بعداً متوجه شدن که نه، این حرفو داشته به برایان میزده. یعنی همون موقعی بوده که برایان بهش گفته بوده باید تماس بگیری و خودش دیگه میخواسته بره توی ماشین بشینه. گفتم بهتون برایان وقتی جسد رو دید بلافاصله، یعنی پاهای یک جسد رو دید، بلافاصله از خونه رفت. اصلا نمیخواست خودش رو درگیر کنه. میدونست هر چیزی که مربوط به سارا باشه یعنی درگیری و بدبختی. آپریتور از سارا میخواد که توضیح بده دقیقاً چه اتفاقی افتاده. سارا تعریف میکنه دیشب با جورج داشتیم با هم بازی هایدن سیک یا همون قایم موشک میکردیم. جورج رفتش توی یه چمدون، منم زیپ چمدون رو بستم و بعد یادم رفت که جورج توی چمدون رفته و اونجا تو چمدون گیر کرده. رفتم خوابیدم، صبح بیدار شدم، یهو یادم افتاد دوست پسر من هنوز توی چمدونه. سراسیمه اومدم طبقه پایین و وقتی زیپ چمدون رو باز کردم با جسد جورج روبرو شدم که صورتش به خاطر کمبود اکسیژن بنفش شده بود. توضیحات سارا خیلی غیر واقعی بودن. تو داری میگی ما داشتیم قایم موشک بازی میکردیم. خب این چه قایم موشک بازیه که خودت میری طرفو توی چمدون قایم، اصلا میگیم باشه که طرف احمق میخواد تو چمدون قایم شه. چه قایم موشک بازیه که خودت چشم میذاری، خودت میری طرفو قایم میکنی تو چمدون، زیپ هم میبندی، بعد مثلا دوباره میری ادامه چشم گذاشتنت، بعد شروع میکنی تو خونه رو گشتن تا حالا پیداش کنی. این با قوانین بازی اصلا یکسان نیست. بعد حالا میگیم باشه مثلا قوانین بازی قایم موشک شما فرق داره که حالا همه جای دنیا قانونش یکیه ولی واسه شما فرق داره. تو رفتی گرفتی خوابیدی و اصلا به خودت فکر نکردی دوست پسر من کجاست، چرا نمیاد کنارم بخوابه، چرا صداش در نمیاد، یه
گوزی، آروغی، چیزی؟ چرا هیچ صدایی از این آدم نمیاد توی این خونه؟ واسه خودت راحت خوابیدی تا فردا صبحش؟ این آدم تو چمدون گیر کرده بوده، قطعاً فریاد زده، قطعاً درخواست کمک کرده. یعنی تو هیچ کدوم از اینا رو نشنیدی؟ اما این تازه شروع اظهارات عجیب سارا بود. برگردیم به مکالمش با آپریتر 911. سارا به آپریتر گفت که از دهن دوست پسرش خون زده بیرون و دچار انیوریزم شده. نمیدونم معادل فارسی انیوریزم چی میشه، مثلا رگاش پاره شده، رگاش برآمده شده، همچین چیزی. این انیوریزم چیه؟ به خاطر نازک شدن دیواره سرخ رگ و فشار زیاد خون، دیواره دچار برآمدگی و بیرون زدگی میشه که گاهی اوقات میتونه بترکه. علائم اصلیش میگرن‌های شدید، کاهش بینایی، عدم تعادل بدن و هیچ ربطی به علائمی که در جورج دیده میشد مثل بنفش شدن رنگ صورت نداره. سارا احتمالا فقط میخواسته به پلیس حالتی بگه که جورج به خاطر شرایط حاد پزشکی که داشته فوت کرده. حالا اینجا رو گوش کنید. اپراتور پشت تلفن به سارا میگه که مطمئنی دوست پسرت مرده؟ میگه آره. میگه خیلی خب شروع کن بهش CPR دادن. میگه نه مرده، من مطمئنم، قیافش کاملا مشخصه، نگاش کنید میفهمید مرده. میگه باشه اوکی تو بهش CPR بده. میگه آخه مرده، معلومه مرده. میگه باشه اوکی تو CPR بده لامصب. میگه که من بلد نیستم CPR بدم. میگه باشه بهت یاد میدم. شروع میکنه پشت تلفن بهش خیلی با صبر و حوصله یاد دادن که چجوری CPR بده و خیلی سارا با اکراه میخواست این کار رو انجام بده. یعنی هی باز وسط صحبتش مثلا میگفتش که آخه من دارم میگم مرده، نفس نمیکشه، قلبش نمیزنه و بالاخره گوشیو میذاره اونور. بعد از چند ثانیه، چند دقیقه گوشیو برمیداره، میگه که خب CPR دادم ولی هنوز زنده نشده. و خیلی ها بعد از شنیدن تماسش با 911 معتقدن که سارا اصلا CPR نداده، به خاطر اینکه CPR از آدم انرژی خیلی زیادی میگیره و جوریه که شما اصلا به نفس میافتید و سارا همون ریلکسی که تلفن رو میذاره میگه باشه من میرم بهش CPR بدم، دوباره به همون ریلکسی تلفن رو برمیداره میگه آره CPR دادم، نه زنده نشد. هیچ صداش اصلا تغییر نکرده، هیچ نفسی نمیزنه و حدس بر اینه که اصلا تلاش نکرده حتی CPR بده. درسته دوست پسرت مرده ولی کمترین کاری که میتونی بکنی اینه که یه CPR الکی بهش بدی دیگه. حتی تظاهر نکرده به این کار. گوشیو گذاشته اونور، یه چند ثانیه وایساده و دوباره گوشیو برداشته گفته CPR هم دادم، نه زنده نشد. حالا دیگه باید چیکار کنیم؟ توی تمام تماسش نه گریه میکرد، نه ناراحت بود، نه شوکه شده بود، نه هیچی. خیلی معمولی، انگار مثلا داره با کاستومر سرویس آمازون صحبت میکنه. وقتی پلیس به خونه سارا رسید و خبر مرگ جورج رو به طور رسمی اعلام کردن، سارا باز هم هیچ ریاکشنی نشون نداد. یه مقدار سکوت کرد، یه ذره به پلیس ها نگاه کرد، یه ذره این ور اون ور رو نگاه کرد. هیچ حالت خاصی تو صورتش دیده نمیشد. الان اونجا شده صحنه جرم، خونه سارا. سارا حق نداره بره، حق نداره وارد آپارتمانش بشه، حق نداره اونجا رو ترک کنه و بیرون از خونه نزدیک همون آپارتمان پلیس از سارا میخواد که یه بار دیگه همه چیز رو از اول تعریف کنه. از برایان هم همونطوری که بهتون گفتم شروع میکنن سوال پرسیدن. خب هم به خاطر اینکه برایان خیلی سال بود سارا رو میشناخت، هم به خاطر اینکه اصلا خودش توی ماشین منتظر بونده بود که پلیس برسه و حالا ازش سوال و جواب کنه. تمام مدت یه چیز تو این پرونده تو ذهن من بود، اونم این که برایان با نرفتن داخل خونه سارا عاقلانه ترین کار ممکن رو کرد، چون با شناختی که از همسر سابقش داشت میدونست ممکنه سارا تقصیرها رو بخواد بندازه گردن برایان و اگر پاشو تو خونه بذاره کامل پاش به این قضیه باز شده. توی سوال جوابایی که همون دم خونه پلیس داشت از سارا میپرسید، بعد از اینکه خبر مرگ دوست پسری که 3 سال با هم توی رابطه بودن و بهش دادن، گفتیم سارا اصلا هیچ ایموشنی از خودش نشون نداد دیگه. به جاش گیر داده بود به پلیس که وای خیلی تشنم، باید برم نوشیدنی دکتر پپرم و از روی میز تو خونم بردارم بیارم. مدام اینو میگفت، مداما.
هی به پلیس تکرار میکرد. پلیس ها اونور هی بهش میگفتن نمیتونی عزیز من، نمیتونی وارد خونه شی. میگه آخه من خیلی تشنمه، دارم از تشنگی خفه میشم. یه حالتی بود که میخواست هر طوری شده وارد خونه‌اش شه، خونه‌ای که الان صحنه جرم شده به بهانه برداشتن نوشیدنیش. از سارا اصرار، از پلیس ها انکار. حتی یه جوری شده بود که اصلا جواب سوال ها رو نمیداد. پلیس ازش سوال میپرسید که مثلا خب دیشب داشتین چیکار میکردین؟ سارا میگفت وای من باید برم نوشیدنیمو بردارم از رو میز. اصلا جواب سوالا رو نمیداد. شروع میکنه برایانو صدا زدن، میگه برو ماشینتو چک کن ببین آب داری تو ماشینت، یه ذره آب به من بدی، من اصلا دهنم خوش شده. خب برایان میره ماشینشو چک میکنه، میبینه هیچ آبی نداره. یه آفیسر دیگه داشت از اونجا رد میشد، به اون آفیسر میگه من میتونم برم از داخل خونم نوشیدنی دکتر پپرمو بردارم؟ و اون آفیسر اینطوری بود که نه نمیتونی، چند بار باید بهت بگیم، اونجا الان کرایم سینه. تلاشای سارا خیلی برای من خنده‌دار بود. به پلیس میگه من فقط میخوام، اصلا شما منو ببینید، من فقط میخوام برم نوشیدنیمو بردارم بیام. میگن عزیز من نمیتونی، اونجا صحنه جرمه، همه چیز باید دست نخورده باشه، تمام آثار و مدارک جرم و چیزای DNA باید بمونه اونجا، شما نمیتونی وارد چی. سارا قاطی میکنه، میره یه سری بوته اونجا نزدیک خونشون بود، پشت این بوته ها یه شیر آبی بود، بوته ها رو شروع میکنه کنار زدن که مثلا اون شیر آبو باز کنه، یه ذره آب بریزه تو دستش، شروع کنه آب خوردن. و خب خیلی رفتار عجیبه دیگه. تو تازه دوست پسرت مرده، همش هی دنبال اینه که یه راهی پیدا کنی بری توی خونه، توی صحنه جرم. حالا پلیسا 2 تا احتمال میدادن، یا اینکه سارا داشته فیلم بازی میکرده، واقعا اونقدر تشنش نبوده، به بهانه تشنگی میخواسته وارد خونه شه و تمام مدارک جرم رو پاک کنه که جلوتر بهتون راجع به این مدارک جرم میگم. یا اینکه داشته جلب توجه میکرده، داشته میخواسته نمیدونم جلب توجه دیگه، جلب توجه، آدم بر جلب توجه خیلی کارا میکنن. حتی یه چیز جالب دیگه هم پیش میاد، به پلیسا میگه که خیلی هوس سیگار کردم، به سیگار نیاز دارم، برم از توی بالکن خونم سیگار بردارم بیام. خب قطعا بهش اجازه نمیدم بره سیگارم برداره. و هی فوکوس کرده بودن روی اینکه سوالای ما رو جواب بده. شروع میکنه یک مقدار سوالها رو پاسخ دادن، ادامه اینترویو با پلیس، و یه جا قاطی میکنه، میگه شماها دارید با من نژاد پرستانه صحبت میکنید، دارید منو به عنوان یک زن سفید پوست نمیدونم چی کار میکنید، خطاب نمیکنید، مثلا اصلا چرت و پرت. خیلی تلاش داشت که موضوع رو مثلا پیچیده کنه و یه چیزی بر علیه پلیس ها استفاده کنه. و من وقتی داشتم تیپ ها رو میدیدم، پلیس ها خیلی با احترام، با حوصله، یعنی من بودم بار سوم که میگفت پاشم برم آب بخورم، خیلی پلیس ها واقعا خیلی صبرشون بالا بود، واقعا افتخار میکنم بهشون، با احترام، با حوصله، با صبر بالا داشتن باش صحبت میکردن. و سارا همش دنبال این بود که دنبال زیر بغل مار میگشت، یه چیزی میخواست اون وسط پیدا کنه و یه چیزی هم پیدا نمیکرد. میخواست تلاش کنه که ببینید من اینجا قربانیم، من خیلی حالم بده، الان یه نفر تو خونه من مرده، من الان نمیتونم برم تو خونه خودم، خونه من کرایم سین شده، یه نفر مرده، یعنی من شب خوابیدم صبح پا شدم دیدم یکی تو خونم مرده. ادعای سارا اینطوری بود. حتی یه جا وسط اینترویو سارا یهو به پلیس اینطوری میکنه اون مدیر ساختمونمونه، یه کسی داشت رد میشد و خب مدیر ساختمونشون بود، میگه که آره اینایی مدیر ساختمونمونه، واسش دست تکون میده، میگه برم بهش بگم چه اتفاقی افتاده، تعریف کنم واسش چی شده. پلیس میگه که نه، ما خودمون بهش توضیح میدیم، برگردیم به سوالا. سارا رو میبرن به ایستگاه پلیس برای پرسیدن سوالات بیشتر و الان بازجوهاش میخوان که در رابطه با ارتباط بین این 2 نفر، سارا و جورج، بیشتر بدونن. سارا شروع میکنه واسه پلیس تعریف کردن که ما قبلا خیلی رابطمون بد بود، اما به تازگی رابطمون خیلی خوب شده. قبلا جورج خیلی ابیوزر بود، حتی 1 ماه پیش من رو با 1 میله پرده به شدت کتک میزنه و من از خیلی از این خشونت هایی که روی من پیاده کرده حتی مدرک دارم، محتوا دارم توی موبایلم. بریم یک بخشی از اتاق بازجویی براتون بذارم، باز برگردیم پیش من. We had a good day. Mm-hmm. It was a good day. We've had good days lately.
even considering everything that's going on with our jobs and life in general and ex-wives and everything. Yeah, I you don't said even the know. last physical was probably, you said, I think, what, a month ago? Where you got the injury, right? You said that was a I'll month say ago? a few weeks, give or take, yeah. A few weeks. That was the last, like, physical altercation between the two of you? Yeah, you said a month ago he hit you with a curtain rod. Yeah, with a curtain rod. That's why I can't believe you guys didn't take that either. Like, we've been good. I don't know if, like, it's since the last time he got out of jail. Like, we've been good, and he's been having his classes. I've been good. I don't think you all understand. He comes at me all the time. پلیس از سارا میخواد که یه لیست از تمام جراحات و آسیب‌های فیزیکی که جورج باعثشون شده رو در اختیارمون قرار بده. سارا میگه که جورج به انگشتام، پیشونی، بینی و مچ پام بارها و بارها ضربه زده. حتی شلوار جینشو میزنه بالا تا مچ پاشو نشون بده. میگه که نمیدونم برایان بهتون گفته یا نه، ولی انقدر جراحاتم شدید بود که نیاز به جراحی داشتم و پیش اومد که 4-5 بار من رفتم بیمارستان تا هی چک بشم. پلیس از سارا میپرسه چرا با وجود این ابیوزها بازم با جورج توی رابطه مونده بودی؟ سارا یهو ایموشنال شد و جواب داد آخه من واقعا دوستش داشتم و فکر میکردم که میتونم بهش کمک کنم. اون آدم مریض بود، دست خودش نبود. ما راه زیادی رو با هم طی کرده بودیم و جورج هم داشت تلاشش رو میکرد که خودش رو تغییر بده. منم واقعا امیدوار شده بودم و تلاش داشتم بهش خیلی کمک کنم و وقتی یه سری مسائل بینمون پیش می اومد به هم میریخت. یعنی همیشه اینطوری نبود، با به وجود اومدن یه سری اتفاقا انقدر به هم میریخت و وقتی که شروع میکرد مشروب خوردن خشمش خیلی بیشتر میشد. منم میدونستم که بعدش قراره چه اتفاقی بیفته وقتی مشروب میخورد. برای همین وقتی درانگ میشد بودو میرفتم طبقه بالا، درو میبستم، کتاب میخوندم یا حتی از خونه میزدم بیرون میرفتم دوچرخه سواری میکردم یا حتی خودم هم شروع میکردم به مشروب خوردن تا خودم رو آروم کنم. گفتم اول حرفش احساسی شد دیگه. احساسی شد گفت آخه من خیلی جورج دوست داشتم و یه همچین حالتی. اوکی، اما از وسطای صحبت به آخر عصبانی شده بود و داشت حرفاش رو با عصبانیت تعریف میکرد، جوری که بدون اینکه خودش متوجه شه دستش رو با مشت داشت به پاش ضربه میزد، همینطوری که داشت تعریف میکرد. این موضوع کی پیش میاد توی همچین کیس هایی؟ زمانی که طرف خودش هم خیلی انگر ایشوز داره و در حالی که داره حرف میزنه بدون اینکه خودش بفهمه داره همون کارهایی رو تکرار میکنه، همون کارهایی رو انجام میده که خیلی درسته رو خودش هم داره اعمال میشه، اما خودش هم داره روی یکی دیگه اعمال میکنه. نه اینکه حالا هر کس تو بادی لنگویجش ادای یه چیزو در بیاره بخوایم بگیم پس خودش آدمی که داره خشونت میکنه. میگم راجع به این کیس داشت به پلیس ها با توجه به خصوصیات اخلاقی که سارا داشت، با توجه به گذشته و تاریخی که ازش میدونستن، کاملا مشخص بود که سارا خودش هم درگیر خشم شدیدیه. در ادامه شروع میکنه از خودش تعریف کردن. میگه من خیلی مادر خوبیم، به خاطر اینکه باید کارای پسرمون رو بکنم و مثلا خیلی جاها از مدرسه برم دنبالش هم مدرسه بیارمش پیش من باشه، مشروب نمیخورم. که خب این حرف هم صحت نداره، چون برایان به پلیس میگه که سارا خیلی مشروب میخورده. میگه ولی جورج نمیتونست جلوی خودش رو بگیره، نمیتونست خودش رو کنترل کنه. اصلا کلا جورج مثل من نبود، نمیتونست در عین واحد 50 تا کار رو با هم انجام بده. بیورزه بود، از پسش بر نمی اومد و وقتی هم که به روش می آوردم که تو به زور یه دونه کار رو انجام میدی در حالی که من چند تا کار رو با هم انجام میدم، آزرده خاطر میشد. بهش بر میخورد، عصبانی میشد، حالتی که انگار از گوشاش داشت دود میومد بیرون و بعد میرفت سراغ مشروب خوردن تا خودش رو آروم کنه. سارا داره با حرفاش توی اتاق بازجویی جورج رو به شدت میکوبه تا بگه من بهتر از یک شخصیم که مرده، خودش رو بهتر جلوه بده. حتی از یه جایی توی صحبتاش خیلی تلاش میکنه که پای همسر سابق جورج رو هم بکشه وسط و بگه که خیلی از مشکلاتی که جورج داشت به خاطر پارتنر سابقش بود. چیا میگه؟ الان براتون تعریف میکنم. میگه که همسر سابق جورج زن واقعا دیوونه‌ای بود و بیشتر دلایل خشم بی‌نهایت جورج به خاطر همسر سابقش بود. هر وقت زنگ میزد اعصاب جورج رو به هم میریخت، همش بهش میگفت ما 3 تا بچه داریم، باید پول برای من بزنی، همش ازش درخواست
پول میکرد، همش بهش میگفت باید بیای با بچه‌هات وقت بگذرونی، باید بیای بچه‌ها رو ببینی و تمام مدت جورج رو به خاطر اینکه پدر بدی، پدر افتضاحی سرزنش میکرد و خب جورج از اون ور عصبانی میشد، عصبانیت‌هاش رو میآورد سر من خالی میکرد. ما میگیم باشه حرفات درست. همسر سابق جورج همچین شخصیتی بود. مشکل اینه که یه ذره جلوتر سارا حرفاش تغییر میکنه. یعنی در واقع حرفی میزنه، اینجوری بگم بهتره، حرفی میزنه که جمله های قبلیش رو زیر سوال میبره. چی میگه؟ میگه که اون شبی که جورج فوت کرد، از دنیا رفت، داشت با دخترش با تلفن صحبت میکرد، چندین دقیقه طولانی داشت حرف میزد. خب تو مگه نمیگی جورج اصلا واسه بچه‌هاش وقت نمیذاشت و همسر سابقش هم یه سر این موضوع ازش عصبانی بود؟ مگه نمیگی یک سره میگفتش که جورج ارتباطش با بچه‌هاش خوب نیست، همسر سابقش سر این موضوع هی بهش سرکوفت میزد؟ پس چیو میگی داشت شب قبل اینکه مثلا خیلی شانسمون که نمیدونست میخواد بمیره که؟ پس این نشون میده که احتمالاً یه شب، 2 شب در میون یا حتی هر شب جورج با بچه‌هاش در تماس بوده و سارا فقط تلاش داره اکس جورج رو مقصر نشون بده که به هر چیزی چنگ بزنه که فقط تقصیرها رو از گردن خودش کم کنه. در ادامه بازجویی‌ها تمام مدت سارا خودش رو تحسین میکرد. میگفت من به خودم افتخار میکنم به خاطر اینکه برای جورج پازل و وسایل نقاشی خریدم. اینا رو خریدم تا بهش کمک کنم و ذهنش آروم شه. و حالتی بود که دیگه اصلا از بحث اصلی داشت خارج میشد. بهش میگن خیلی خوب باشه، آفرین، کلپ کلپ کلپ، برگردیم به شبی که قتل جورج اتفاق افتاده. حالا سارا ماجرا رو چطوری تعریف میکنه؟ من از زبون خودش میگم. میگه ما داشتیم میوزیک گوش میدادیم و من از سلیقه موسیقی جورج اصلا خوشم نمیومد. بهش گفتم که بیا آهنگو عوض کن یا آهنگو قطع کن، بیا اصلا به جای میوزیک گوش دادن بریم با هم نقاشی بکشیم. شروع میکنیم به نقاشی کشیدن، با هم همینطوری داشتیم مشروب میخوردیم و در رابطه با ریلیشنشیپمون با هم حرف میزدیم. همه چیز داشت عادی پیش میرفت. ازش میپرسن که درانک شده بودی؟ میگه نه، درسته داشتیم با هم مشروب میخوردیم ولی من اصلا درانک نشده بودم. حالا من اینجا یه پرانتز باز کنم. برایان همونجا توی کرایم سین دم خونه سارا که داشت با پلیس ها حرف میزد، به پلیس ها میگه که سارا موقع مشروب خوردن روی خودش هیچ کنترلی نداره. بالاخره 20 سال با این آدم زندگی کرده بود دیگه. به خاطر همین پلیس حرفهای سارا رو نمیتونست باور کنه که گفت نه من درانک نبودم و حواسم به مشروب خوردنم بود. اینو گفتم در نظر داشته باشید. برگردیم به ادامه ماجرای اون شب از زبون سارا. میگه بعد از یکم نقاشی کشیدن رفتیم توی ایوون خونه، یکم دیگه اونجا مشروب خوردیم و جورج کسی بود که خیلی زیاد داشت مشروب میخورد و سیگار میکشید. هوا کم کم تاریک شد، تصمیم گرفتیم که از ایوون بیایم بیرون و قایم موشک بازی کنیم. بازی رو شروع کردیم و من رفتم توی حموم طبقه بالا قایم شم، ولی جورج اصلا نیومد دنبال من بگرده. یه چند دقیقه موندم، حوصله‌ام سر رفتم طبقه پایین و دیدم که جورج توی لیوینگ رومه و جلوی یه چمدون وایساده. پلیس از سارا میپرسه چمدون وسط لیوینگ روم چی کار میکرد؟ آیا چمدون همیشه اونجا هست؟ بخشی از دکور خونتونه؟ میگه که نه، چمدون از قبل اونجا نبود. جورج چند روز پیش این چمدون رو از کمد درآورده بود. قرار بود یه سری از لباسایی که برای پسرم کوچیک شده رو بذاریم داخلش، ببریم دونیت کنیم مثلا حالا به کسایی که نیاز دارن. خلاصه من دیدم جورج جلوی چمدون وایساده و وقتی بهش گفتم چی کار داری میکنی، جورج با خودش فکر کرده بود که خیلی خنده‌دار میشه اگر که بره داخل چمدون قایم شه، ولی خب برای قایم شدن توی چمدون به کمک سارا نیاز داشت. میگه من به جورج کمک کردم زیپ چمدون رو ببنده. موقعی که داشتیم این کار رو میکنیم خیلی داشتیم هر دوتامون میخندیدیم، خیلی برامون فان بود، تا اینکه سارا فراموش میکنه جورج توی چمدونه و خوابش میبره. اول تو صحبتاش میگه لای چمدونه یکم باز گذاشته بودم تا جورج بتونه خودش زیپو باز کنه، اما جلوتر حرفش تغییر میکنه. میگه که زیپ خراب بوده، یه گیره
خاص داخلش بوده که جورج با اون بتونه در چمدون رو باز کنه. ببینید حرفش 2 تا شد اینجا. میگه خیلی خسته بودم، ساعت 12:30 خوابم برد، تا ظهر فرداشم بیدار نشدم و وقتی هم که بیدار شدم یکم روی تخت دراز کشیدم. اینجا همون جاییه که برایان هی داره بهش زنگ میزنه که بگه میری بچه‌مون رو از مدرسه بیاری یا نه و سارا تماس‌ها رو جواب نمیده. میگه بعد از تخت بلند شدم رفتم طبقه پایین و تازه اونجا یادم افتاد که جورج هنوز داخل چمدونه. موقعی که داشت این چیزا رو تعریف میکرد شروع میکنه به اکت‌های خیلی عجیب غریب در آوردن. حالت چهرش رو ناراحت میکنه، مثلا شاک میکنه، تظاهر میکنه به گریه کردن. چرا میگم تظاهر؟ چون اشکی از چشش نمیومد، بغضی نداشت. دیگه طرف دیتکتیو، طرف این همه سال مثلا داره با مجرم‌های مختلف، با آدم‌های مختلف بازجویی میکنه، میفهمه کی واقعا داره گریه میکنه، کی واقعا ناراحته و کی داره تظاهر میکنه. اینقدر این حرکاتش مصنوعی و نمایشی و مسخره بود که یه جا پلیس بهش میگه که اوکی زیاد به خودت سخت نگیر، ما فقط داریم تلاش میکنیم بدونیم چه اتفاقی توی اون خونه افتاده. هی تلاش میکردن باهاش این داستان رو از اول مرور کنن و همش هم استوریش همین بود. میگفت ما رفتیم قایم موشک بازی کنیم، پازل بازی کنیم، نقاشی بکشیم، مشروب خوردیم، اینجوری شد قایم موشک خودش خواست بره، من رفتم بالا خوابم برد، اومدم پایین فردا صبحش دیدم دوست پسرم تو چمدونه. تمام مدت سارا تلاش داشت به پلیسا بگه ببینید ما فقط داشتیم قایم موشک بازی میکردیم، من اصلا نمیدونم یهو چی شد. پلیس بهش میگه که چرا موقعی که متوجه شدی دوست پسرت مرده به جای اینکه اول از همه با پلیس تماس بگیری با همسر سابقت تماس گرفتی؟ برایان مجبورش کرد با پلیس تماس بگیره دیگه. میگه که نمیدونم، اون لحظه شاک شدم، شما از من توقع دارید وقتی توی همچین شرایطی قرار گرفتم و یه تصمیم سریعی گرفتم براش دلیل منطقی واسهتون بیارم؟ یه حرف خیلی عجیب دیگه ای هم سارا به پلیسا میزنه. میگه الان که جورج مرده من خیلی نگران امنیت جانی خودمم. بهش میگن چرا؟ میگه که خانواده جورج از من متنفرن. خانواده جورج منو شیطان سفید چشم آبی صدا میکنن. اعضای خانواده‌اش عمرن باور نمیکنن که مرگ جورج تصادفی بوده و به خاطر این اتفاق منو میکشن. حتی واسه کاراگاه‌ها نسخه هم میپیچه. میگه ببینید بدون اینکه به من خبر بدید با خانواده جورج تماس نگیرید، چون خانواده جورج همون نزدیکی‌های خونه من زندگی میکنن و خیلی سریع میتونن خودشونو برسونن پیش من. حتی اگر من یه جا مخفیشم بیان منو پیدا کنن. اصلا خیلی مثل که فیلم زیاد میدیده. واقعیت اینه که خانواده جورج اصلا آدم‌های خشنی نبودن، اما با توجه به شناختی که از سارا داشتن، با توجه به چیزهایی که توی رابطه این 2 نفر میدیدن، قطعا نمیتونستن این روایت رو باور کنن که پسرشون خودش رفته تو چمدون و بر اساس حادثه جونش رو از دست داده. دوباره چند دقیقه بعد از پلیسا میپرسه که امروز قراره به خانواده جورج خبر مرگ پسرشون رو بدین یا فردا؟ پلیس بهش جواب میده طبق قانون ما باید همین امروز خبر مرگ بچهشون رو بهشون بدیم. و بلا فاصله بعد از شنیدن این جمله سارا دستاشو میبره رو سرش، لای موهاش میکشه، حالتی که وای وای کاش امروز نگید. اصلا یه حالت عجیبی. از پلیسا میپرسه چی میخواید به خانواده جورج بگید؟ دقیقاً چه حرفی میخواید به خانواده جورج بزنید؟ میشه به من توضیح بدید؟ چه جوری میخواید؟ دلیل مرگش رو چی میخواید اعلام کنید؟ خب چه فرقی واسه تو داره؟ تو مگه نمیگی اتفاق بوده؟ چه فرقی میکنه بگن پسرشون مثلا زیر تریلی رفته یا سکته کرده؟ به حال تو چه فرقی داره؟ بعد دوباره به پلیسا میگه جورج اصلا ارتباطش با خانواده‌اش خوب نبود، که خانواده جورج حالا این حرفو بعدها رد میکنن. میگه اصلا ارتباطش با خانواده‌اش خوب نبود و همش دنبال این بود که رابطه‌اش رو قطع کنه. حتی من بارها بهش گفتم که اینجوری نکن، با خانواده‌ات ارتباطت رو حفظ کن، اما خودش خیلی دوست نداشت باشون در ارتباط باشه. که من فکر میکنم موضوع کاملا برعکس بود، چون بارهایی که جورج با سارا دعواش میشد، اگر ارتباطش با خانواده‌اش هم بد بود نمیرفت از خونه سارا خونه مادر و پدرش. غیر از اینه میرفت هتل، میرفت خونه یه دوست اونقدی پول داشتی که بره یه هتل دیگه، یه موتل مثلا اصلا زپرتی، ولی میرفت خونه پدر مادرش چون اتفاقا ارتباطش خوب بوده با خانواده‌اش.
من فکر میکنم سارا کسی بوده که میگفته نه نباید با خانوادت در ارتباط باشی. جلوتر به پلیسا میگه که من میدونم، من امشب برم خانواده جورج میان و من رو به قتل میرسونن. من باید یه کسی رو داشته باشم که شب رو باهاش بگذرونم. من حس امنیت ندارم. حالا این بماند که عزیزم شما به قتل متهمی، اومدی توی پلیس استیشن، قرار نی نگران نباش، جات از همه جا امن‌تره. قشنگ تو لاکی قرار نیست به این زودیا بیای بیرون. ولی خب اینا حرفایی بود که به پلیسا میزد، حالا خیلی با شدت بیشتر، و پلیسا پوکر فیس داشتن نگاش میکردن. حتی شروع میکنه آپدیت گرفتن از راجب پرونده جورج و میگه که میشه بهم بگید چرا صورت جورج بنفش شده بود؟ دلیلش چی بود که صورتش بنفش شده؟ یه حالتی که انگار خودش بخشی از تیم تجسس و جستجوه، خودش جزو پلیس هاست و مافوقشون هم هست و حالا باید بهش آپدیت گزارش بدن. اتفاقا پلیس به سارا آپدیت هم میده، یعنی دلیل این بنفش شدن صورت دوست پسرش رو میگه. چرا؟ میخواسته ببینه ریاکشن سارا چیه. تو مگه اصرار نداری من بدونم چی شده؟ خب ما بهت میگیم. میگه که صورت دوست پسرت بنفش شده به خاطر اینکه مرگ بسیار دردناکی رو به خاطر کمبود اکسیژن تجربه کرده. و فکر میکنی ریاکشن سارا چی بود؟ خیلی ریلکس نشسته بود، داشت کاملا نرمال به حرفای پلیس گوش میداد، حالتی که انگار داره به یه مکالمه خیلی عادی گوش میکنه. مجدد توی صحبتاش با بازجوهاش شروع میکنه خودشو تحسین کردن. میگه من واقعا به خودم افتخار میکنم چون من کسی بودم که خیلی به جورج کمک کردم تا از تاریکی های زندگیش بیاد بیرون. جورج مثل یک آتش فشان بود که هر لحظه ممکن بود منفجر شه، اما من کسی بودم که بهش گفتم مشکلاتت رو نمیخواد تنهایی به دوش بکشی و ما دوتامون با هم میتونیم این مشکلات رو حمل کنیم. من جورج رو مثل کف دستم میشناختم. حتی خود جورج هم به این لیول از خودشناسی راجع به خودش نرسیده بود. حالا چرا انقدر سارا داره از این شاخه به اون شاخه میپره؟ به خاطر اینکه میخواد حواس پلیس رو، حواس بازجوها رو از اصل موضوع پرت کنه. و ما این الگوی رفتاری رو توی بعضی از اتاقای بازجویی تو کیس‌های قبل‌تر هم دیده بودیم. افرادی که میدونن یه گندی زدن، خیلی پرحرفی میکنن، تلاش میکنن با پرحرفی کردن، با به حاشیه بردن اصل موضوع همه چیز رو مثلا به خیال خودشون از یاد بازجوها ببرن. نمیدونن که بابا اون شخصی که نشسته تا با تو بازجویی کنه آموزش دیده، ترین شده برای اینکه دقیقاً تو همچین موقعیتایی تو 3 ساعت، تو 30 ساعت بشین از در و دیوار و ترک دیوار حرف بزن. باز دقیقه بعدی اون بازجو بلده که چجوری تو رو بکشونه سر بحث اصلی و راجع به قتل یا جنایت صحبت کنه. همین اتفاقم میفته. بعد از این حرفای سارا پلیس بهش میگه ببین ما میدونیم که جورج ابیوزیو بوده و اوکیه اگر از یه جای به بعدی دیگه نمیخواستی توی اون رابطه اهمیت بدی، دیگه دلت نمیخواسته کیر کنی. و سارا یهو میگه نه من همیشه اهمیت میدادم به اون رابطه. لحظه ای دست از تعریف کردن از خودش بر نمیداشت. خیلی بزرگوار خودشیفته بود. تمام مدت به پلیسا میگفت که زمانی که جورج میرفت اون کلاسای مخصوص جلوگیری از خشونت خانگی، اون شخصی که مسئول کلاساش بود بهش گفت تو واقعا خوششانسی که یه کسی مثل سارا توی زندگیته. بعدم این که من همیشه دانش آموز ممتاز بودم توی دوران کودکی، من یک مادر فوق‌العاده‌ام. یعنی انقدر که این داشت از خودش تعریف میکرد، یک شخص دانشمند انقدر از خودش تعریف و تمجید نمیکنه. پلیس برمیگرده سراغ برایان تا با برایان هم صحبت کنه، در واقع ازش کمک بگیرن تا با شخصیت سارا بیشتر آشناشن. به گفته برایان سارا وقتی بیش از حد الکل مصرف میکنه عصبانیت و خشونتش چندین برابر میشه و ازش میپرسن تا حالا پیش اومده، سابقه داشته که بر اثر مصرف بیش از حد الکل سارا از هوش بره؟ و برایان گفته آره چند بار پیش اومده، خیلی زیاد از حد مشروب خورده، همونجا از حال رفته. اگر این حرف برایان درست باشه که تا اینجا خب برایان همه چیز رو راست گفته و من خودم حساب میکنم روی حرفش،
پس این اتفاق میتونه بیفته که سارا مشروب خورده، بیش از حد مشروب خورده، جورج رو کردن تو چمدون، بیهوش شده و نتونسته در چمدون رو باز کنه. سارا هم که خب از حال رفته. اما سوال اصلی اینه، تو اگه بیهوش شدی چجوری از پله ها رفتی طبقه بالا رو تخت خوابیدی؟ یعنی حتی اگر بیهوش هم شدی چند ساعت بعدش به هوش اومدی، چند دقیقه بعدش به هوش اومدی، باز دوباره همون موقع با پلیس تماس نگرفتی اگر جورج همون موقع مرده بود و بعد از پله ها رفتی بالا خوابیدی، فرداش تماس گرفتی. که ما فرض رو بر این میذاریم که این آدم اونقدری مشروب نخورده بود که بیهوش شه و مخصوصاً از پله ها رفته بالا با قصد این که بذار جورج انقدر توی چمدون بمونه تا آدم بشه، تا حالیش بشه، رهاش کرده و رفته طبقه بالا خوابیده. راجب رابطه بین جورج و سارا از برایان پلیس سوال میپرسه. میگه که رابطهشون واقعا یک رابطه تاکسیک و افتضاح بود. هر دوشون ابیوز میکردن و من تا جایی که میتونستم تلاش داشتم از این زوج فقط فاصله بگیرم. میگه تمام مدت این زوج با هم مشاجره داشتن و همش پاشون به پلیس باز میشد. این رو هم بهتون بگم، جورج توی یک فروشگاه سخت افزار کار میکرد در حالی که سارا 2 سال از بیکاریش گذشته بود و هیچ شغلی نداشت. برایان به سارا نفقه میداد، مخارج سارا هم از همون طریق تأمین میشد. برایان میگه حتی خیلی وقتها سارا مدام به هم زنگ میزد و به هم میگفت مبلغ بیشتری برام بزن، من کم دارم، پول نیاز دارم. پلیس برای اثبات قاتل بودن سارا به مدارک نیاز داشت، چون خود سارا که فقط داشت چرت و پرت توی اتاق بازجویی میگفت. پس باید جسد جورج 42 ساله رو میبردن برای کالبد شکافی تا بتونن تحقیقاتشون رو راجع به این کیس کامل کنن. ما هم بریم به پزشکی قانونی و کالبد شکافی رو مرور کنیم. جورج تقریباً 158 سانتی متر قد داشت، 47 کیلو وزن داشت. روی گردن و کمر جورج چند تا خراش بزرگ دیده میشد. شونه و دور چشمش کبود بود، لبش شکافته بود و دهن و سرش متورم شده بود. سارا به پلیس گفت اون شب با جورج سکس خشن داشتن و کمی قبلتر هم جورج از دوچرخه افتاده پایین، به خاطر همین این همه کبودی و زخم توی تنش وجود داره. بعدن ادعا کرد که بارها پیش اومده جورج وقتی عصبانی میشد، دیوونه میشد، خودشو میکوبوند به در و دیوار. پلیس بهش میگه ببین زخمایی که تو بدن جورج هست مدلی نیستش که با سکس خشن و از دوچرخه افتادن و خودشو تو در و دیوار کوبیدن به وجود بیاد. ولی سارا شروع میکنه قسم خوردن که من هرگز روی جورج دست بلند نکردم و هیچ آیدیایی ندارم که چرا بدن دوست پسر من اینجوری مجروح شده. تئوری که مردم توی اینترنت در مورد این کیس دادن اینه که چمدون طبقه بالا بوده و سارا جورج رو مجبور کرده که بره داخل چمدون و بعد چمدون رو از پله ها پرت کرده پایین و همین باعث ضربه و آسیب شدید به بدن جورج شده. ولی خب این تئوریه. نظر همسایه ها رو هم راجع به سارا بهتون بگم. صحبت هایی که پلیس با همسایه ها میکنه، میفهمه که همه همسایه ها به معنای واقعی از سارا متنفر بودن و تا حد امکان ازش دوری میکردن. میگفتن این آدم یک زن همیشه درانک بود، همیشه مست بود، همیشه نصف شب میومد خونه، خیلی سر صدا میکرد، هیاهو زیاد داشت، همیشه دعوا داشت با دوست پسرش، بی تربیت بود و حتی خیلی اوقات از ایوون خونه ما میخواست بیاد، مست بود دیگه، وارد خونه خودشه و بارها پیش اومده بود به حریم شخصیمون، حریم خصوصیمون تجاوز کرده بود. همسایه بغلی سارا میگه که ما دور و بر ساعت 10:30 صدای کوبیده شدن خیلی شدیدی رو شنیدیم، ولی خب ایگنور کردیم به خاطر اینکه این زوج انقدر با هم دعوا میکردن، انقدر داد و بیداد میکردن، فکر کردیم یه چیزی به هم دیگه پرت کردن و این صدا هم بخشی از اون دعوای همیشگیشونه. اما همه چیز موقعی برای پلیس روشن میشه که موبایل سارا رو پیدا میکنن. توی موبایل سارا یه ویدیو بود. سارا از پروسه قتل جورج فیلم گرفته بود.
حقیقت ماجرا اینه که سارا زیپ چمدونو روی جورج بسته و این توی فیلم معلومه. این یه بازی فان نبوده چون جورج اصلا نمیخندیده. جورج وحشت کرده بود. حتی پلیس ازش میپرسه، میگه که ببینم تو از صحنه‌ای که جورج توی چمدونه عکس یا فیلم گرفتی؟ میگه نه فکر نمی کنم، کلا من تو گوشیم چند تا عکس دارم، عکس یه سری پاپی و سگ و ایناست. و بعدش هم شروع میکنه بهانه آوردن که خیلی اون شب مست بوده. خب تو مگه نگفته بودی اصلا اون شب اونقدر مست نبودی؟ پس چی شد؟ حالا الان فهمیدید چرا انقدر سارا اصرار داشت که وارد صحنه جرم شه، آب برداره، سیگار برداره، همه اینا بهانه بود، میخواست گوشیشو برداره. سارا فکر کرده بود با دیلیت کردن ویدیو پلیس نمیتونه چیزی از موبایلش پیدا کنه. یعنی فیلمو گرفته بوده، قبل از اینکه پلیسا برسن دیلیتش کرده بوده. ولی خب برای نیروی پلیس برگردوندن یک ویدیویی که از گوشی پاک شده کار سختی نیست. بریم این ویدیو رو با هم تماشا کنیم و دوباره برگردیم پیش من. Sarah. For everything you've done to me. Sarah. For everything you've done to me. Sarah. You. Sarah. You. Sarah. Stupid. Sarah. That's my name. Don't wear it up. Sarah. I can't fucking breathe, babe. Seriously. Yeah, that's when you do when you choke me. Sarah. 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 Sarah, I can't breathe, babe. That's on you. Sarah, I can't breathe. It's on you. Sarah. Real or ransom. Might want to get video for it extra. Because I got this. Sarah. Real or ransom. Sarah. Sarah, I can't breathe, babe. Oh. That's what I feel like when you ching on me. Sarah. You. I can't breathe, Sarah. Yeah. You should probably shut the up. Sarah. برای دوستانی که تصویر رو ندارن یک توضیح کوتاهی بدم. توی این ویدیو جورج در حالی که کامل توی چمدونه زیپ روش بسته است داره خفه میشه، داره واقعا عذاب میکشه، اسم سارا رو داره صدا میزنه و سارا بهش هیچ کمکی نمیکنه و همینطور به فیلم گرفتن ادامه میده، به خندیدن و مسخره بازی ادامه میده. این فیلمو داشتن به خود سارا هم نشون میدادن و وسط دیدن این فیلم شارژ لپتاپی که باهاش داشتن بهش نشون میدادن تموم میشه و خب یکی از پلیسا مجبور میشه که بره مثلا حالا لپتاپو بزنه به شارژ. سارا برمیگرده به اون یکی پلیس میگه که چقدر دیگه از این فیلم مونده؟ وای این فیلمو من گرفتم، من اصلا خیلی مست بودم، وای من اصلا هیچ یادم نمیاد، چقدر دیگه از این فیلم من باید تماشا کنم، من اصلا نمیتونم ادامه این فیلم رو ببینم. ولی سارا واقعا اینجا توی بازجویی ها ویدیو رو داشتم نگاه میکردم ترسیده بود. از این نترسیده بود که وای من مست بودم یه بلایی از سر مستی سر یه نفر آوردم. ادعای خودش، نمیگم این اتفاق افتاد، ادعای خودش اینه. از این ترسیده که من که این ویدیو رو پاک کرده بودم، لعنتی یا چجوری پیداش کردید. اصلا انتظار نداشتش که پلیس دوباره بتونه دسترسی پیدا کنه به این ویدیو. سارا اصلا نمیخواست ویدیوها رو ببینه ولی پلیس توجهی بهش نکرد و بهش گفت باید تا انتهای ویدیوها تماشا کنی. میگه که این کار من عمدی نبوده، از
صندلی بلند میشه، مثلا حالتی که انگار خیلی حالش بد شده و یهو شروع میکنه به اسکرین لپتاپ اشاره کردن، میگه نگاه کنید اینجا توی این فیلم یه سوراخ روی چمدونه، میتونست از این سوراخ برای باز کردن زیپ استفاده کنه. ولی خب واقعیت اینه که هیچ کسی سوراخی توی چمدون پیدا نکرده. پلیس بهش میگه اگر جورج میتونست خودش در چمدون رو باز کنه، چرا داره به چمدون ضربه میزنه؟ چرا داره از تو خواهش میکنه، التماس میکنه که در زیپ چمدون رو باز کنی؟ چرا اصلا بهش کمک نکردی؟ چرا در طول ویدیو داری میخندی؟ میگه من خیلی مست بودم، هیچ کدوم از اینا رو یادم نمیاد. حالا بماند که تو گفته بودی اصلا اونقدر مشروب نخورده بودی، خب بالاخره کدوم حرف درسته؟ اما سوال اینجاست کسی که اونقدر مست باشه که نمیتونه انقدر واضح فیلم برداری کنه. ویدیو رو تماشا کرده دیگه، اصلا دستش نمیلرزه. آدم مست نمیتونه 2 دقیقه و نیم دوربینو انقدر بدون هیچ تکونی نگه داره و فیلم بگیره. بهش میگن اجازه میدی از زیر ناخونات نمونه دی ان ای برداریم و میگه که آره حتما. که باز اینجا یه سری از مردم نظریه و تئوریشون این بود که اجازه داده از زیر ناخوناش دی ان ای بردارن به خاطر اینکه اون شب اصلا فیزیکی با جورج درگیر نشده. اون شب جورج رو کرده تو چمدون، پرتش کرده پایین، چیزی زیر ناخوناش نیستش که بر علیه خودش استفاده شه. برای همینم اینجوری چیز کرده. آره من حتما با شما همکاری میکنم، بیایید نمونه دی ان ای از زیر ناخونام بردارید. این آدم جون به اسرائیل نمیده. قطعاً میدونسته چیزی زیر ناخوناش پیدا نمیکنن که اجازه نمونه برداری داده، چون همین اتفاق هم میفته، چیزی پیدا نمیکنن. 24 ساعت از قتل جورج تورس گذشته و توی تاریخ 25 فوریه سال 2020 سارا دستگیر میشه. منتقلش میکنن به زندان و خیلی عجیبه. زمانی که داشت به زندان منتقل میشد از آفیسری که داشت میبردش درخواست کرد که لطفاً یه سلول جادار بهم بدین، چون فضاهای کوچیک خیلی پنیک اتک میکنه منو. این در حالیه که خودش دوست پسرش رو توی یک چمدون کوچیک حبس کرده و به قتل رسوندتش. به خاطر ویروسی که سال 2020 و 2021 دنیا درگیرش شده بود، پروسه دادگاه سارا خیلی کند پیش میرفت. طی 2 سال سارا 8 تا وکیل عوض کرد، چون با همه وکیلا به مشکل خورد. هر روز برای وکیلاش نامه میفرستاد، به آفیسشون زنگ میزد، گله میکرد که چرا باهاش کم حرف میزنن. سارا توی نامه ها نوشته بود که به خاطر زندان افتادن 4 تا از جشن تولدهای پسرم رو از دست دادم. چرا شما اینقدر کم کاری میکنید؟ پس تکلیف من چی میشه؟ حالا این در صورتیه که وقتی داره این نامه ها رو مینویسه فقط 32 ماه از زندان افتادنش گذشته. توی دادگاه ها وکیل سارا تلاش کرد که بگه سارا به شدت از سمت پارتنرش مورد خشونت خانگی قرار می گرفته و یه حالتی که یک توجیه و سرپوشی روی این قتلی که سارا انجام داده بذاره، برای همین چنین جرمی رو مرتکب شده. اما توی ردیت و یه سری از مثلا فضاهای مجازی دیگه مردم نظرهای متفاوتی راجع به این پرونده داشتن. این پرونده خیلی ترند شد اون زمان، خیلی خیلی زیاد. و اولین اشاره، یعنی مهمترین دلیل این نظریه مردم هم یه عکسی بود که مال فیسبوک سال 2016 سارا بود. سارا توی فیسبوکش سال 2016 یه عکس از یک بچه 4 ساله گذاشته، پسر خودش، که این بچه توی چمدون حبس شده. بعد از منتشر شدن این عکس مردم معتقد بودن که سارا از چمدون به عنوان ابزار تنبیه استفاده میکنه و دقیقاً همین کار رو با جورج هم انجام داده و به خاطر ابیوزهاش اونو توی چمدون حبس کرده. حالا سارا این عکس رو به شوخی توی فیسبوکش منتشر کرده بود، نه حالتی که کپشن بذاره مثلا بچه من بچه بدی بود من تو چمدون حبسش کردم، نه، حالت فان بود این پست. ولی خب شوخی جدی میشه دیگه. پوینت اینه که این آدم ته ذهنش این هست که میتونی توی شوخی یا توی جدی از این موضوع استفاده کنی که یه نفر رو بکنی تو چمدون. میدونید یه طرز تفکری که واقعا فکر میکنم تو ذهن و مغز و عقل خیلی از آدمهای معمولی دیگه نیاد. حالا اینکه چطوری جورج رو متقاعد کرده که باید بره توی چمدون واقعا نمیدونیم. احتمالاً عصبانی شده، مثلا به جورج گفته که باید بری توی این چمدون، منو اذیت کردی، باید بری توی چمدون وگرنه مثلا دیگه رابطمون تموم میشه، یه همچین چیزایی. جورج هم به خودش گفته حالا یه چند دقیقه من میرم توی این چمدون.
و تموم میشه میره این موضوع. سارا آروم میشه، بعد زیپ چمدون رو باز میکنه، همه چی تموم میشه میره پی کارش. اما موضوع اینه که سارا هیچ وقت نذاشت جورج مزه آزادی رو بچشه. این حرف که اون عکس واسه فیسبوکش واسه سال 2016 خیلی ترند میشه، خیلی همه شروع میکنن راجبش صحبت کردن و در نهایت پلیس میاد توی یک صحبتی گزارشی تو رسانه ها میگه که اون عکسی که تو فیسبوک پیدا کردید یه کار توافقی بوده، ربطی به پرونده الان، ربطی به قتلی که الان سارا انجام داده نداره. مشخص نیست حالا واقعا بر اساس تحقیقاتی که کردن، مثلا خود برایان هم همین حرفو زده، گفته ما داشتیم شوخی میکردیم با بچه. مشخص نیست حالا واقعا پلیس داره درست میگه، حالا شانسی این دوتا عکس خیلی شبیه هم شده، یا اینکه نه پلیس تلاش داشته که دیگه به این موضوع نپردازه، حاشیه ها رو کم کنه و هی داستان تو داستان برای این پرونده به وجود نیاره، چون همونطوری که اشاره کردم پرونده آلردی خیلی ترند شده بود. یه چیزی که توی دادگاه‌های سارا خیلی به چشم همه اومد همون ویدیو بودش. توی اون ویدیو اگر دقت کرده باشید جورج داره با یه حالت التماس اسمشو صدا میکنه، میگه نمیتونه نفس بکشه، ازش خواهش میکنه که بذار بیام بیرون. سارا در جواب بهش میگه این به خاطر تمام کارهایی که با من کردی، این دقیقاً همون چیزیه که من توی این رابطه احساس میکردم وقتی تو داشتی به هم خیانت میکردی. خب این خیلی بر علیه خودشه. این یعنی این که من میدونم با علم بر این که تو ترسیدی و این تو گیر کردی همچنان کاری نمی کنم و زیپو باز نمی کنم. دادگاه‌های سارا توی 14 اکتبر همین امسال 2024 شروع شد و دادگاهی خیلی طولانی هم نبود چون آلردی دیگه خیلی تعویق افتاده بود. 25 اکتبر تموم شد دادگاه‌ها. هیئت منصفه 6 نفر بودن و سارا رو به قتل درجه 2 متهم کردن، اما حکم نهایی رو هنوز ندادن و احتمالاً از تاریخی که الان من دارم این پرونده رو منتشر میکنم 1 ماه 1.5 ماه بعدش حکم نهایی رو میدن تا ما ببینیم چند سال یا چه نوع زندانی بهش میدن. برای همین منم حکم نهایی ندارم که در اختیارتون بذارم، ولی خیلی برام جالبه که نظر شما رو راجع به این پرونده بدونم. شما فکر میکنید سارا چجوری جورج رو به قتل رسوند؟ فکر با اون حرفی که از پله ها پرتش کرد پایین به خاطر آثار کبودی و خونریزی از لبش و اینا موافقید؟ چی فکر میکنید؟ فکر میکنید اصلا چطوری این آدم موافقت کرد که مثلا پاشه بره تو چمدون؟ انقدر یعنی به سارا اعتماد داشت. پرونده امروز به اتمام رسید و من این روزا به خاطر اینکه دیگه نزدیک سال نو میلادی خیلی شلوغم واقعا. یکی از دلایلی که شاید نمیرسم همه کامنت ها رو جواب بدم واقعا همینه، چون همونطوری که میبینید به صورت فشرده من دارم محتوا سازی میکنم براتون و خیلی فشار روی من و تیمم هست از نظر تولید محتوا که سر وقت بتونیم دستتون برسونیم و همه چیز هم کامل و تکمیل باشه. دیدید من سراغ پرونده نمیرم، اگر سراغ یک پرونده برم باید همه چیزش رو در بیارم و خب این چیز زمان بریه، چون ما باید منابع خیلی زیادی رو چک کنیم، منابع مختلف رو بررسی کنیم، هر آنچه راجع به یک شخصیت، یک کاراکتر، یک داستانی در اون کیس باشه من میام برای شما تعریف میکنم. خب اینا چیزای واقعا سختیه. الان هم میکس شده با نزدیک نیویر بودن و فشار واقعا خیلی زیاده، هم روی من هم روی بچهای تیم، ولی خب به کامنت هایی که شما میذارید به حمایت هاتون میارزه. یعنی میام کامنت هاتون رو میخونم مثلا خستگی هممون از بین میره. مرسی از اینکه با من همراه بودید. منتظر خوندن کامنت های جذابتون هستم. اگر فراموش کردید که کانال رو سابسکرایب کنید، عضو جدید هستید، این ویدیو رو دیدید، نحوه اجرای من رو دوست داشتید، پسندیدید، همین الان از زیر همین ویدیو میتونید دکمه سابسکرایب رو بزنید. ویدیو رو میتونید برای دوستان و اطرافیانی که به ترو کرایم و محتوای جنایی علاقه دارن بفرستید. هر چقدر جمع ما بزرگتر باشه انرژی ما بیشتره. مرسی همراه من بودید. به زودی در پرونده بعدی میبینمتون.